ادامه مسیر سفر جاده‌مون توی آمریکا رسیدیم به شهر دیترویت. همینجا از داونتاون یا مرکز شهر شروع میکنیم. اینجا کمپس مارشز پارکه و این مجسمه‌ای که میبینید این یه دونه یادبود به افتخار سربازا و وترانایی که توی جنگ داخلی آمریکا سال 1870 اینا از بین رفتن که بتونن اتحاد کشور رو حفظ کنن. این شهر معروفه به شهر اتومبیل، بهش میگن موتور سیتی. و همچنین شهریه که به عنوان هنر، موسیقی و دایورسیتی یعنی تنوع نژادا خیلی معروفه و بزرگترین مرز رو داره با کشور کانادا که میریم اون مرز رودخونه‌ای رو هم میبینیم. بریم با هم دیگه این شهر پر جنب و جوش رو بگردیم. ضمناً مسیر سفرمون از شیکاگو شروع شد. 5-6 تا ایالت رو داریم توی راه بهشون سر میزنیم و در نهایت توی واشنگتن دی سی سفرمون به پایان میرسه. میتونید به کانالمون همین الان سابسکرایب کنید که در ادامه مسیرم همراهمون باشید. من حسین هستم. من نیکا از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید. بزن بریم. چشاشو بسته یعنی بدون هیچ قضاوتی هاگ مجانی میدم. رئیس جمهور آمریکا کندی توی همین ماشینی که میبینید تیر خورده و کشته شده. این اولین ماشین آمریکاییه که هنوز سالم مونده. این هلیکوپتری هم که اینجا میبینید اولین هلیکوپتریه که تو کل تاریخ بشر درست شده. Happy birthday! یادبود وترانا که بهش اشاره کردیم. این جنگ داخلی آمریکا در واقع جنگیه که توی اواخر قرن 19 اتفاق افتاد و سر آزاد شدن برده ها بود. در واقع یه سری از ایالت‌های آمریکا مخالف بودن با آزادسازی برده ها و می‌خواستن که اصلا کلاً جدا شن و یه کشور جدا تشکیل بدن و این جنگ داخلی جلوی این حرکت رو گرفت و اتحاد آمریکا حفظ شد. توی این شهر جی واکینگ خیلی چیز عادیه. اینجا چراغ قرمزه ولی وقتی ماشینی نیست ملت راحت رد میشن، برخلاف کالیفرنیا که خیلی ملت قانون مدار و مراعات کنندن. این مجسمه برنز یکی از نمادهای شهره که بهش میگن Spirit of Detroit، روح دیترویت، و توی اون دستش یه گوی رو میبینیم که اشعه ازش اومده به نماد از خداست. این طرف یه خانواده رو میبینیم که به نماد از انسانیت. هدف از این مجسمه بیانگر امید و ارزش و روح انسانه و تبدیل شده به یکی از نمادهای دیترویت. تو سال 1955 ساخته شده. خانومه داره علف میفروشه وسط خیابون. اینجا امروز یه دونه موزیک فستیوال داره برگزار میشه چون که مموریال دی هارت پلازا قلب شهر دیترویت اینجاست و مثل این که ما الان نمیتونیم وارد شیم بدون دستبند موزیک فستیوال.
ببین چه وایب باحالیه اونجا. این موزیک فستیوال موومنت اسمش و ما اصلا نمیدونستیم که یه همچین چیزی هست امروز. اونجا هم نوشته تکنو سیتی، یکی از لقبای شهر دیترویته و دیگه به خاطر روز تعطیل امروز این برنامه هست. حالا ما که اصلا برنامه ریزی نداشتیم برای موزیک فستیوال، آخر تصمیم گرفتیم نریم، ولی امروز هم آخرشه. آره. این مورد خیلی جالبه در مورد دیترویت که موزیک فستیوال هم که برگزار میشه قشنگ مرکز شهر، توی قلب شهر برگزار میشه. مثلا همچین چیزی رو توی لس آنجلس معمولا نمیبینی چون خیلی دیگه ترافیک میشه، افتضاح میشه اگه بیان وسط داونتاون یا یه موزیک فستیوال به این بزرگی برگزار کنن. ولی اینجا دیگه معروفه به شهر موسیقی و این چیزا دیگه براشون مهم نیست، اولویت اون فستیوال است. اینم مرز رودخونه‌ای بین کانادا و آمریکا. اون سمت شهر وینسور کانادا رو می‌بینید که یه پرچم کانادا هم از اینجا می‌تونیم ببینیم و اونجا هم کازینوی معروف سزاره. حالا یه چیز جالب راجع به این مرز اینه که خب کانادا شمال آمریکا قرار داره ولی اینجا الان به سمت جنوبه، یعنی یه تیکه از کانادا اینجوری رو نقشه نگاه کنین پیچیده اومده اینجا رفته توی خاک آمریکا و به خاطر همین اینجا به جنوب نگاه میکنیم کانادا رو میبینیم. آره انقدر عجیبه که من میخواستم اینجا هتل بگیرم، اشتباهی داشتم هتلای اونور رودخونه رو میگرفتم و اینجوری بودم که خب یه پلم هستش و اونور ارزون تره، خب این هتل رو اونجا میگیریم بعد میایم اینور، ولی کلا داشتم اشتباهی تو کانادا میگشتم دنبال هتل. آره وگرنه میرسیدیم اینجا میدیدیم جا تره و بچه نیست. جالب اینجا برعکس نیاگاراست. تو نیاگارا اگه بری سمت کانادا بخوای هتل بگیری ممکنه اشتباهی تو سمت بوفالوی آمریکا بگیری چون اونور خیلی ارزون تره. اینجا برعکس، اینور سمت کاناداش خیلی ارزون تره. آره به خاطر اینکه اونور بهترین منظره نیاگارا رو کانادا داره، برای همین هتلای اونور گرون تره. اینم وایب اینجا که مردم نشستن روی این پله ها و دارن قایقا رو تماشا میکنن، یه سری هم با دوچرخه میان رد میشن. فضای باحالیه واقعا، حال و هوای باحالی داره. ما اومدیم اینجا از این ایستگاه دوچرخه 2 تا دوچرخه گرفتیم که یکم از این مسیر زیبا رو دوچرخه سواری کنیم و حالش رو ببریم. این خانومه هاگ مجانی میده، چشاشو بسته یعنی بدون هیچ قضاوتی هاگ مجانی میدم. هی برمیگردیم که دوچرخه‌هامون رو تحویل بدیم. همچنان با این منظره زیبای رودخونه و آسمون خراشای دیترویت که مسیر برگشتش حتی قشنگتر هم هست. اونجا هم پل دیترویت به وینسر رو میبینیم که کانادا رو به آمریکا وصل میکنه.
اینجا کلیسای مارینرز سال 1842 ساخته شده برای بزرگداشت مارین ها، یعنی همون ارتش دریایی، برای بزرگداشت نقششون توی همین استقلال آمریکا و برپا نگه داشتن شاهین هم جورج واشنگتن که به پدر ایالات متحده آمریکا معروفه. نقاشی‌های دیواری که بهش میگن میورال توی شهر دیترویت خیلی زیاد دیده میشه. یه سری بی خانمان هم بالاخره تو شهر هست. شهر دیترویت هم یکی از شهرهاییه که هستن اینا با وجود سرمای خانمانسوز زمستوناش. این ساختمون زیبای نمادینی که پشت سر من میبینین اسمش هست وین کانتی کورت هاوس، دادگستری کانتی وین توی شهر دیترویت. حدود سال 1900 ساخته شده و طراحی رومی داره، رومن باروک ریوایوال استایل، یعنی سبک احیا کننده معماری رومی، و میگن که یکم هم الهام گرفته از کلیسای سنت پیتر توی شهر روم یا واتیکان. اینجا موزیک هال دیترویت که همونطور که قبلا گفتیم اینجا شهر موسیقی، به خصوص موسیقی جاز. توی این موزیک هال خیلی از برنامه‌ها و نمایش‌های موسیقی و رقص و اینجور چیزا برگزار میشه. الان اینجا رو اگه ببینی همینجوری نمایش‌های مختلفی که قراره اینجا پخش بشه تو تاریخ‌های مختلف و رو دیواراش زده. ولی یکی از جاذبه‌های خیلی معروف این ساختمون که الان می‌خوایم اون طرفش بریم ببینیم، نقاشی دیواری هست که اون طرف ساختمونه. این یکی نه، ولی اینا هم حالا ببینیم تا برسیم به اون اصلیه. وانت بعيد. اینم از معروفترین نقاشی دیواری کل دیترویت. این کسی نیست جز استیوی واندر، موزیسین معروف شهر دیترویت که خیلی بهش افتخار میکنن. برای کشیدن این یه شخص با بودجه خودش به اسم ریچارد ویلسون حدود $10,000 خرج کرده که این نقاشی رو روی این دیوار موزیک هال به عمل برسونه. اینجا فورت فیلد رو میبینیم که استادیوم اصلی ورزشی این شهر، بازی‌های مختلفشون من جمله فوتبال. I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather kick ya, even though it's Friday night.
اون طرف باز دوباره یه نقاشی دیواری بزرگ دیگه و اینجا هم یه دونه کافه جاز داره. جاز معروف ترین سبک موسیقی توی دیترویت. خیلی‌ها برای اجراهای زنده جاز میان اینجا. از قدیم این شهر جاز بوده، حالا بجز تو دوران افولش که حالا راجع بهش یکم بیشتر صحبت میکنیم، ولی الان توی دوران احیای شهر دوباره یکی از مقصدهای محبوب برای جاز. حالا امشب میخوایم یکی از این جاز-بارها رو بریم ببینیم یکی بازه که دیرتر برگردیم یا نه. حالا ما اومدیم توی منطقه گریک تاون. اینجا یکی از قسمت‌های زنده و باحال شهر دیترویت، ولی شانس ما الان اومدیم یه ساخت و ساز خیلی عظیم و عمده‌ای داره اینجا انجام میشه. یکم کلاً وسط خیابونا رو زدن تخریب کردن و فقط از این مسیر باریک میشه گذر کرد، ولی همچنان داخل باراش وایب باحالی داره. این کلیسای گریک تاون هم یکی از ساختمان‌های نمادینشه که از جای این محله دیده میشه، ولی الان نمیشه اصلا رفت نزدیکش شد به خاطر این ساخت و ساز. شاید از بالا این پله بشه یه منظره بهتری بهش داشت. کنارش هم هتل هالیوود کازینوه. اومدم بالا روی همون پله که از پایین دیدیم که بتونم این کلیسا رو یه ذره بیشتر ازش فیلم بگیرم. حالا همینطور که داریم تو این شهر قدم میزنیم خواستم یکم راجع به داستان افول یا بهتره بگم سقوط و احیای این شهر براتون توضیح بدم، چون داستان خیلی جالبی داره. این شهر یه مدت زیادی تبدیل شده بود به یه شهر خیلی بدنامی از لحاظ ناامنی و فقر و الان تازه توی 10-12 سال اخیر دوباره به شدت داره رشد میکنه و هم مقصد جذابی میشه برای سفر، هم مقصد جذابی میشه برای زندگی. و حالا قضیهش چیه؟ از اول رونق این شهر به خاطر صنعت اتومبیل سازی به وجود اومد. شرکت فورد و شرکت‌های دیگه اومدن اینجا سرمایه‌گذاری کردن، کلی نیروی کار اومد که تو صنعت اتومبیل سازی کار کنن. قبلا راجع به این موضوع صحبت کردیم، ولی بعد مدتی کارهای صنعتی خیلی از بین رفت، خیلی از کارها اتوماتیک شد، خیلی‌هاش به جاهای ارزان‌تر انتقال داده شد و کارکنای ماهر از این شهر رفتن مهاجرت کردن به شهرهای دیگه. همونطور که قشرایی که تواناییشو داشتن که برن جای دیگه زندگی کنن میرفتن، فقر اینجا بیشتر میشد. کلی نیروی کار از خانواده‌های ضعیف‌تر که هنوز خانواده‌هاشون و نسل‌هاشون به موقعیت مناسب اجتماعی نرسیده بودن مهاجرت کردن اینجا که توی صنعت اتومبیل سازی بتونن کارهای پررونقی پیدا کنن. همه اون خانواده‌های ضعیف‌تر موندن اینجا و به فقر خیلی شدیدی رسیدن و ناامنی اینجا به شدت زیاد شد تا جایی که سال 2013 شهرداری اینجا اعلام ورشکستگی کرد. حالا جالبه همین ورشکستگی خودش باعث شد که دوباره شهر بتونه مثل بومرنگ برگرده و احیا بشه. اولا که یه شخصی بود به اسم دن گیلبرت که وقتی که خب این شهر رفت رو به ورشکستگی و خیلی املاکش ارزون شد، این آدم به آینده این شهر امید داشت و اومد کلی اینجا سرمایه گذاری کرد که به احیای شهر کمک کنه، بیزینس‌های جدید رو آورد اینجا. همچنین چون که ملک اینجا خیلی ارزون شد و به تدریج بیزینس‌ها داشت رشد می‌کرد، خیلی از مردم اومدن اینجا سرمایه گذاری کردن، خیلی از شرکت‌ها اومدن اینجا پایگاه زدن. آروم آروم دوباره رفت رو به رشد و نیروی کار ماهر اومد. الان مثلا شرکت گوگل اینجا دفتر داره، شرکت سامسونگ دفترش دیدیم، مایکروسافت. نیروی کار جدید و جوان اومد و شهر دوباره رونق پیدا کرد. الان از سال 2013 که شهرداری اعلام ورشکستگی کرد تا الان خیلی شهر رونق پیدا کرده و دوباره تبدیل شده به یه مقصد جذاب برای گردشگری و این هم خودش باز رونق آورده برای شهر و آروم آروم دوباره داره جایگاه خودش رو به عنوان یکی از شهرهای صنعتی خوب آمریکا به دست میاره. خیلی داستان جالبی بود از لحاظ پایستگی و امیدوار
امیدوار بودن به آینده، ولی اینو هم باید در نظر بگیریم که هنوز این شهر مسیر زیادی رو داره که طی کنه. چون ما الان مثلا اومدیم توی این مناطق خیلی خوب شهر که رونق پیدا کرده و احیا شده، ولی هنوز یه سری از محله‌هاش هست که فوق‌العاده ناامنه. هنوز این تلاش‌های احیا و بازسازی اثرش به اون محله‌ها نرسیده و میتونه خیلی خطرناک باشه. آروم آروم داره تاثیراتش گسترده‌تر میشه و این شهر آینده خیلی روشنی داره. این تزیینات این ساختمون واقعا جذابه و مال دیترویت تایگرز، باشگاه بیسبالش. هرچند که از بیسبال اصلا خوشم نمیاد، ولی اینجا چقدر باحاله، چه ماشینایی هم داره جلوش. ماشینای اسمارتیزی رنگای خوشگل وایسادن. آره. Bat, first and third. Soft tapper, Torkelson. First threat of the game for the Reds. This one is routine, softly in the air to right. دقیقاً کنار همین استادیوم یه دونه تین روفتاپ باره که میریم از اون بالا قشنگ نمای این شهر رو میبینیم و شاممون هم اینجا میخوریم. قصد داشتیم امشب بریم جزبار، هر چقدر گشتیم پیدا نکردیم جایی که باز باشه امشب. به خاطر مموریال دی کلا همه برنامه‌هاشون عوض شده. واسه همین دیگه آخرش اومدیم اینجا که دیجی داره که وایب نایت لایفش رو بتونیم ببینیم. رسیدیم به پشت بوم این بار. جای باحالیه. از اینجا استادیوم تایگرز رو میشه دید و مناظر زیبایی از شهر دیترویت. اینم وایب باحال جلوی بارش. روز مموریال دی می 2025. کلابیه این بلک لایفز ماتر. هی نایس من. عجب موتور دیگریه. حلفی دارن میزنن. اینم از پایان شب ما در دیترویت. بریم برای استراحت و ادامه ماجرا فردا صبح. امروز تا بیدار شدیم اولین فعالیتمون رو از موزه فورد قرار شروع بکنیم که اینجا قراره از قدیم و ندیم تا جدید المجیدش بریم ببینیم این ماشینای فوردو. همچنین علاوه بر این که درباره فورد باشه، موزه ابداعگری آمریکایی هست و همونطور که قبلا گفتیم اینجا چون اصلا شکوفایی دیترویت از اول به خاطر صنعت اتومبیل رانی به خصوص فورد بوده، این یکی از مهمترین جاذبه هاشه. نقشمون هم بهمون دادن که بریم وارد این موزه بشیم. این موزه چند تا قسمت مختلف داره. اون طرف کلا درباره اتومبیل‌های فورد، این ورش درباره هواپیما و چیزای هوایی، پشت اون دیوار موتورهای بخار و اینجور چیزاست. اون طرف قراره ماشین مسابقه‌ای باشه، یه اکزیبیت جنگ جهانی اون ور داره و اون طرف درش هم درباره ماشینالات کشاورزیه. حالا بریم قسمت‌های مختلفش رو ببینیم.
رئیس جمهور آمریکا کندی توی همین ماشینی که می‌بینید تیر خورده و کشته شده. این لیموزین اوریجینالیه که توی موزه فورد گذاشتن و بعد از این اتفاق تمام لیموزینای رئیس جمهورهای آمریکا دیگه کاملا ضد گلوله ساخته شده. و این طرف ماشینی رو می‌بینیم که نیکسون و رونالد ریگن استفادهش کردن، فقط چون که ریگن خیلی دوست داشته که بعضی وقتا بتونه دیده بشه یه دونه سانروف هم براش گذاشتن که بتونه ازش بیاد بیرون و تو جاهایی که امنه بتونه بای بای کنه با مردم. اینم کندی رو نشون میده توی همین ماشینی که در نهایت توی شهر دالاس موقعی که داشت بین مردم رانندگی میکرد بهش تیر زدن و کشتن. اتومبیل از اینجا شروع شد، از این اسبایی که کالسکه میبردن. اینجا الان خیلی قدیمیاشو میتونیم ببینیم و اینم که یه دونه کالسکه خیلی بزرگتره که اسب میبرده و این یکی چه کالسکه با ابهتیه. این مال سال 1891 یعنی در واقع اون موقع دیگه اتومبیلای موتور بخاری شروع شده بودن ولی همچنان کالسکه‌های اسبی ادامه داشته. این اولین ماشین آمریکاییه که هنوز سالم مونده. تو سال 1865 سیلوستر روپر ابداعش کرده و اولین باری بوده که کالسکه ها از نیروی اسبی به موتور بخاری تبدیل شدن. این یکی هم اولین ماشین فورده که تو سال 1896 ابداع شده. حالا دیگه یکم میایم این طرفتر میرسیم به سال 1901. این ماشین کلمبیا ویکتوریاست که دیگه آروم آروم داشتن بهش جلای بیشتری میدادن و بزرگترش میکردن و این ماشینای موتور بخاری خوشگل‌تر میشدن. این هم ماشین فورد مدل N مربوط به سال 1906 و این یکی فورد مدل تی مال سال 1909. حالا رفتیم رسیدیم به سال 1924. میبینیم که هرچی زمان میگذره ماشینا بیشتر از حالت کالسکه در اومدن و شبیه تر میشن به اتومبیلای امروزی. اینجا هم دیگه رسیدیم به دهه 1930 که ماشینای کوپ اومد و خیلی ماشینای لاکچری و استایلیشی بود. این هم اولین ماشین جیپه که در واقع آمریکا برای جنگ جهانی دوم ماشین جیپ رو ابداع کرد ولی بعد از اون تبدیل شد به یکی از محبوب ترین انواع ماشین توی دنیا که از جنگ جهانی دوم شروع شد. این هم از ماشینای بعد جنگ جهانیه که بعد از اینکه دیگه آمریکایی‌ها خلاص شدن از مکافات‌های جنگ رو آوردن به ماشینای جدیدتر و رسیدن به آرزوهاشون که یکی از مهمترین اونا داشتن ماشینای خوشگل و جدید بوده. اینجا شورولت هارد تاپ، شورولت سخت محکم رو می‌بینیم که سال 1955 درست شده و این طرف شورولت کورور. این وسط بین ماشین‌های آمریکایی یه دونه هوندا گذاشتن. دلیلش هم اینه که تو دهه 980 میلادی دیگه همه ماشین‌سازای آمریکایی رو آورده بودن به ماشین‌های بزرگ مثل SUV و پیکاپ تراک و اینجور چیزا که توی آمریکا خیلی بازار بزرگتری داشت ولی در این حال یه دونه گپی توی بازار افتاد، ماشین‌های سدان که دیگه تولید نمیشد توی آمریکا و هوندا اومد این گپ رو پر کرد و وارد بازار آمریکا شد. اینم تویوتا پریس. دیگه رسیدیم به سال 2002 و ماشینایی که شاید هنوزم توی خیابونا وجود داره. حالا رسیدیم به یه سری از ماشین مسابقه‌ای‌ها. اینجا یه کوروت 2001 داریم. اینجا یه تجربه شبیه سازی درست کردن که بشینی پشت این ماشینا و بتونی تجربهش کنی. حالا این قسمتی که اومدیم قسمت ماشین سرعتی‌های فورده که برای مسابقه ها ازش استفاده می شده. ماشین اوریجینالیه که جوانترین برنده دیتونا توش مسابقه رو برده. وای این یکی رو ببین چه ماشین عجیب غریبیه، چه نوک درازی داره. میگه این ماشین اسمش از تاپ فیول دراگستر و چون که به جای بنزین نیترومتان میسوزونه، اکسیژن کمتری لازم داره،
میتونه با سرعت خیلی بیشتری بره. این ماشین فورد کابریولت V8 آخرین ابداع هنری فورد بوده و اولین باری بوده که موتورهای 8 سیلندر وارد ماشینا شدن تو سال 1932. این ماشین تو سال 2010 درست شده. البته هیچ وقت به خیابونا نرسیده به اون صورت، ولی جایزه ابداعگری توی اتومبیل رو برده به خاطر اینکه تونستن با کاهش وزن و استفاده از قطعات خیلی سبک یه ماشینی طراحی کنن که در حین اینکه 4 نفر رو میتونه سوار کنه بتونه با هر گالون بنزین بیش از 100 مایل بره. حالا تبدیلش به 100 چند هم بالای صفحه مینویسی. این تابلو رو ببینین چقدر باحاله. یه ماشین اون پشته که توش همبرگرهای مکدونالد 15 سنتی میفروختن، بیش از 160 میلیون تا فروخته شده. توی همین ماشینی که امروزه هم دارن توش غذا میپزن و میفروشن. تا الان دیگه به جای 15 سنت رفته روی $10 و $15. این هم جزء اولین ماشینای تستی بدون راننده است که سال 2016 شورولت درستش کرده و این هم یه کادیلاک الدورادو 1959 گذاشتنشون کنار هم که تضادش رو ببینیم از ماشینای اولیه تا ماشینای بدون راننده. حالا این قسمت هم اسمش از ماجراهای اولین پروازها از سال 1903 تا 1939. اولین هواپیماها این شکلی بودن، شبیه یه دونه بادبادکی که روش اینجوری لم داده داره میرونه. این یکی همون برادران رایته که سال 1903 برای اولین بار یه همچین هواپیمایی رو پرواز داده. اینجا نوشته که برادران رایت اولین هواپیما رو با بودجه خودشون $1000 از جیب گذاشتن و یه همچین هواپیمایی رو درست کردن برای اولین پرواز تاریخ. همزمان توی فرانسه لوئیس بلریو داشته سعی می‌کرده هواپیما درست کنه و میگه کسیه که خیلی تصادف داشته از سال 1901 تا 1909 تا بالاخره تونسته یه دونه هواپیمایی که کار میکنه رو به وجود بیاره. این هلیکوپتری هم که اینجا میبینید اولین هلیکوپتریه که تو کل تاریخ بشر درست شده و 30 سال زحمت کشیده شده این درست بشه. از سال 1909 تا 1939 طول کشیده که این هلیکوپتر ساخته بشه توسط شخص واوت سیکورسکی. اینجا برای بچه‌ها یه سری استیشن گذاشتن که بتونن هواپیما کاغذی رو درست بکنن. بعد اینجا با هم دیگه میتونن مسابقه بدن، پرت کنن ببینن کدوم بیشتر میره. چه بامزه. اینجا آدمای خیلی ماجراجویی رو میبینیم که برای اولین بار رفتن روی بال هواپیما و روش راه رفتن. این یکی هم The Flying Schoolgirl. این درباره کاترین استینسونه که یه خلبان زن بوده که دوست داشته توی جنگ شرکت کنه ولی چون که اجازه نمیدادن به جاش رفته یه مدرسه خلبانی جنگنده‌ای زده. حالا ما هم میتونیم بریم یه دونه وینگ واکر بشیم اینجا، بریم رو بال هواپیما ببینیم تجربهش چجوریه. اوه خوبه دیگه، لازم نیست از یه شیشه کوچولو بیرون رو نگاه کنی دیگه، قشنگ همه چی رو میری با چشم میبینی رو بال هواپیما. نگاه کن چجوری مردم آویزون میشدن موقع که بتونن این تجربه رو داشته باشن. فکر کنم هنوزم میشه. خیلی جالبه. آره میشه رفت یه همچین تجربه ای داشت. بریم جالبه. آره. اوه یکی چرخید و اینو خیلی دوست دارم تجربهش کنم. قشنگ عالیه. این رفت توی باکت لیستمون دیگه، یه روزی امتحانش میکنیم حتما. پس اگه هنوز سابسکرایب نکردی سابسکرایب کن که اون روزی که قراره مثل این خانم روی این بال هواپیما راه بریم رو هم بتونی از کانالمون ببینی. این هواپیمای فوکر 1925 که معروفه به این که به قطب سفر کرده که شرایط آب و هوایی خیلی نامساعدی داشته برای هواپیماهای فورد اون موقع و اینو بزرگ روش نوشته فوکر که معلوم باشه با فورد فرق داره. همینجا خواستم یه یادی کنم از دوست خلبانمون والا که تو سفر
کره و ژاپن همراهمون بود و میدونم که اگه اینجا بود خیلی خیلی عشق میکرد، جاش خالی و خیلی توضیحات بهتری میتونست بهمون بده راجع به تمام این هواپیما، همونطور که توی موزه جنگ سئول کلی اطلاعات خوب داد و حسابی همه توی کامنت ها ازش تشکر کردن برای اطلاعات تخصصی که داده. والا اینو میبینی بگم جات خالی. این هواپیمای فورد فلیوره و یکی از اولین هواپیمایی بوده که فورد آزمایش کرده برای پرواز سال 1926. این یه هواپیمای ترای موتور مال 1926 که الان میخوایم بریم توش بشینیم و ببینیم تجربهش به چه شکلی بوده. بریم بشینیم توی یکی از این هواپیماهای اولیه. صندلیه. آره صندلی سواریه. قشنگ برای اینه که انگار بری سفر و حس سفر رو از اولش با همین صندلی ها حس میکنی. هیچی هم نمیشه دیده. ملخاش جلو چشه. پرده رو بزنیم کنار. به به. داریم فرود میریم کم کم. خب این یکی مثل که هواپیمای دیگه است ولی خب صندلیاش هم خیلی بزرگتر و راحت‌تره. اون قبلیه فورتی موتور 1928، این یکی 1939 برای همین احتمالاً صندلیاش هم بزرگتر شده. یه دونه دیگه هم هست 1967 دیگه، این همون دلتا و در واقع دیگه بوئینگ 737 هواپیماهای جدیدتره دیگه، اینایی که الان داریم. این دیگه هر روز داریم سوار میشیم. ولی از چه صندلی به چه صندلی رسیده ها. اینو من بیشتر دوست داشتم، صندلیاش هم نرم‌تره هم بزرگتره، راحت‌تر هم هست. اینجا هم خواسته نشون بده که قبل از اینکه هواپیما ابداع بشه 48 ساعت مجبور بودن تو راه باشن با این ماشینا که از نیویورک برسن به لس آنجلس. حالا رسیدیم به قسمت صنایع کشاورزی و ماشینالات صنایع که توی آمریکا ابداع شده. مثلا این یکی یه ماشین ارس برای برش چوب که سال 1870 استفاده می شده. این یکی برای دریل کردن چوب و ایجاد این حفره هاست. و کلن همه این دستگاه هایی که تو این سری می بینیم مراحل مختلف تولید یک چرخ رو داره نشون میده. اینجا درباره الایجا مک‌کوی نوشته که یکی از اولین دانشمندان و مخترعان سیاه‌پوست توی آمریکا بوده. سال 1843 متولد شده، بیش از 50 تا اختراع داشته که شاید مهمترینش این باشه که دستگاهی که بتونه به طور اتوماتیک اجزای ماشین‌آلات رو بتونه روغن‌زنی کنه که خراب و فرسوده نشن. این هم یه سری از اولین دستگاه‌های خیاطی و بافندگی. این دستگاه اختراع سال 1873 هست که برای تولید پیچ‌های فلزی که تو انواع ابزار استفاده می شده. این یکی برای پرس کردن شیشه و تولید شیشه استفاده می شده. این هم از پرینترهای اولیه سال 1840 تا 865 توی آمریکا. این هم دستگاه تولید آجر مال سال 1865. حالا این قسمت یه نمایشگاه بزرگ برای ماشینالات کشاورزی دوران مختلف. این ماشین مال سال 1975 که برای برداشت محصول از مزارع استفاده میشه، به طور خاص برای ذرت استفاده میشه. این خود اوریجینال اولین دستگاه برداشت محصول آمریکاییه که تو سال 1836 اختراع شده. با وجود اینکه تو زمان خودش به تولید انبوه نرسید، ولی همین سیستم مهندسی بعداً استفاده شد هم توی ماشینالات موتوری، هم توی چند دهه بعد از خودش برای ابزاری که با اسب برای برداشت محصول استفاده می شده. این یکی از واگناییه که توی قرن 19 اواخر قرن 19 برای حمل محصولات و همچنین ماهی استفاده می شده. این هم یه دستگاه شخم زنیه که با نیروی اسب استفاده می شده سال 1880. این ماشین رو ببین، عجب قولیه. این 23 تن
موتور داشته، مربوط به سال 1916 و نوشته با موتور 23 تنی کار میکرده. دیگه بقیه‌اش رو همینجوری چرخی میزنیم که دستگاه مختلف رو ببینیم. توی این قسمت هم اولین تراکتورهای موتوری رو میبینیم و این یکی اولین تراکتور موتوری سبک وزنه که خود هنری فورد ابداعش کرده تو سال 1907. به خاطر اینکه هنری فورد خودش از یه خانواده مزرعه دار بوده، همیشه دوست داشته که توی این صنعت هم بتونه ابداعی داشته باشه، سهمی داشته باشه و علاوه بر اون خودروها توی این ماشینالات کشاورزی هم نقش داشته. این ماشین عظیم غول‌پیکر هم حسن ختام گشت و گذارمون تو بخش کشاورزیش باشه. نوشته که مهندسا و دانشمندا 30 سال طول کشید که هم یه مدل گوجه‌ای درست کنن که بتونن با استفاده از دستگاه برداشتش کنن بدون اینکه خراب بشه، همچنین یه دستگاهی تولید کنن که بتونه گوجه‌ها رو بدون له کردن برداشت کنه و بالاخره به این دستگاه رسیدن که خود این ماشینی که می‌بینین سال 1983 تا 1990 توی یکی از مزرعه‌های ایالت ایلینوی استفاده شده. اینم از تور موزه گردیمون در هنری فورد. واقعا موزه جالبی بود، کاملا ارزشش داشت. خوشحالم که اومدیم. یکی از جالب‌ترین موزه‌هایی بود که من اومده بودم و کلی هم یاد گرفتیم. امیدوارم برای شما هم جالب بوده باشه. اگه دوست داشتین همینجا ویدیو رو لایک کنید. حالا دیگه میریم سمت دفتر گوگل که من کارمو شروع کنم. امروز روز کاریه ولی چون به وقت کالیفرنیا کار میکنم اینجا کارم از ظهر شروع میشه. میریم تا شب کار میکنیم و میریم سمت مقصد بعدی توی سفر زمینیمون. اینجا هم یه قسمت دیگه شهره به نسبت صنعتیه که دفتر گوگل توش قرار داره. اینجا هم ساختمون UWM شرکت وامیه. کلاً یه سری از شرکت‌ها اینجا اومدن دفتر زدن. میریم که وارد دفتر گوگل بشیم. اینجا اسم منطقه‌اش هست ایسترن مارکت. یه بج مهمان برای نیکا بگیریم. مستقیم اومدیم غذاخوری. متاسفانه یکم دیر رسیدیم، غذاشو دارن جمع میکنن ولی شانس آوردیم یه چیزایی مونده که بتونیم بخوریم. سالاد بارش هم هنوز جمع نکردن و منظره شهر رو هم از همین غذاخوریش میتونیم ببینیم. اومدیم که با همین منظره شهر بشینیم غذامونو بخوریم. همین جوری هم تو سر تا سر شهر از این نقاشی دیواری ها میشه دیدا. جا اتاق ماساژشه، هم ماساژ دستی داره که میتونی رزرو کنی، هم ماساژ صندلی داره. چه جالب، این آفیس کوچولو یه دونه جیمم برای خودش داره. جیم جمع و جور کوچولوییه. اینجا هم یه سری بازی داره که کارمندا حوصله‌شون سر رفت یا خسته شدن پاشن بیان اینجا با هم دیگه بازی کنن. اینجا هم قسمت مایکرو کیچنشه که کلی قاقالیلی گذاشتن برای کارمندا بتونن استفاده بکنن. اینجا انواع چای‌های مختلفه. این چقدر باحاله. It's always time for tea. این سمت میوه گذاشتن و اینجا هم که قسمت هله هوله هاست، قسمت مورد علاقه من. کلی هم اسنک‌های خوشمزه داره.
دیگه به این شکل. و اینجا هم که دیگه دستگاه قهوه سازشه و اینجا هم دوباره یه سری اسنک‌های کم گذاشتن با نوشیدنی‌های مختلف. یه دونه دستگاه بازی هم اینجا گذاشتن و حسین هم همین کنار این کافی شاپ نشسته داره کار میکنه. خب حسین امروز چند ساعت قراره از اینجا کار کنی؟ بیشتر کارامو هفته پیش انجام دادم، شبانه روز کار کردم قبل سفر، واسه همین این هفته‌ای که تو سفریم دیگه مثلا با روزی 5 ساعت اینا میشه جمعش کرد. چقدر این اتاقکه خوشگله. فضای گوگلی درست کردن برای که از میزت خسته شدی بتونی بیا یه تنوعی بدی. منظرش هم خوبه. رسیدیم به دیترویت شیپینگ کامپانی که در واقع یه غذاخوریه که انبار کشتی بوده یا قطعات کشتی. هرچی هست یه جای خیلی معروفیه که حالت پاتوق داره و کلی غذاخوری‌های مختلف که ملت میان اینجا برای گرفتن غذاهای فست فود و دور هم بودن. بارم داره، آبجو داره، فضای باحالیه. بیشتر هم شبا شلوغ میشه ولی خب دیگه ما داریم میریم از دیترویت و حداقل خواستیم این فضاشو دیده باشیم. اینجا غذای مدیترانه‌ای و حلال داره، این طرفش تاکو و غذای مکزیکی داره، غذا تایلندی، غذای نپالی، جالب، و همبرگر. جالبه ما اومدیم اینجا که هم خود فضا اینجا رو ببینیم هم پیتزای سبک دیترویت رو امتحان کنیم. خیلی برام عجیبه که غذاخوری به این معروفی که مخصوص دیترویت خود دیترویت پیتزا رو نداشته باشه. این هم فضای بیرونشه. اینجا یه نقاشی دیواری داره، ساسیکت روش نوشته، گربه ساسی مانکن. اینجا هم باز یه بار دیگه داره و فضای دوره همی. دیگه آخر نموندیم اونجا چون ما که تو گوگل غذا خوردیم و بیشتر به هوای پیتزای دیترویت اومده بودیم، ولی حداقل خوبه تونستیم این جای باحال هم بهتون نشون بدیم. حالا میریم یه جای دیگه پیتزای دیترویت پیدا کنیم. اینم بالاخره یه جایی که ما جور کردیم برای پیتزای دیترویتی، گرندما بابز. چه وایبی داره اینجا. پیتزای دیپ دیش دیترویت استایل ما هم رسید، بفرمایید. حالا خواستم که براتون توضیح بدم که تفاوت این پیتزا با پیتزای دیپ دیش شیکاگویی که توی ولاگ شیکاگو باید دیده باشید چیه؟ اول از همه گرد نیست و مستطیلیه، اونقدی هم کش نیومد وقتی درش آوردم. آره، به خاطر اینکه پیتزای شیکاگویی اولا که یه ذره قطرش بیشتره، این یه کوچولو قطرش کمتره. پیتزای دیترویت جفتشون با اون که کلفتن، این یه بخش زیادی از کلفتیش مربوط به نونشه، نونش پف داره قشنگ. بعدش پنیر رو میذارن و بعدش مخلفات گوشت و اینا رو میریزن روش. میبینی اصلا روشه این گوشتا بیشتر. توی شیکاگو بخش عمده‌ای از کلفتیش مربوط به پنیره و تمام اون موادش مخلوط شدن توی پنیر و توی دل پیتزا هستن. و این بود تفاوت‌های اصلی پیتزای دیترویتی و پیتزای شیکاگویی، ولی جفتشون دیپ دیشن. حالا شما توی کامنت ها بگید به نظرتون این یکی هیجان انگیزتره یا پیتزای شیکاگو. اینجا یه قسمت فضای بیرون هم داشت که ما تازه کشف کردیم. هم نظر تو چی بود راجع به پیتزای دیترویت؟ من اینو بیشتر دوست داشتم چون دقیقا مثل پیتزا بود دیگه، میتونستیم راحت گاز بزنیم بخوریم. اون دیگه اینقدر گنده و کت و کلوف بود که اصلا همش باید با قاشق چنگال و چاقو میگرفتیش. پس رأی تو به پیتزای دیترویت بود نسبت به شیکاگو؟ آره، تمیزتر بود. آره، تر و تمیزتر بود، قبول دارم، ولی من مزه پیتزای شیکاگو رو بیشتر دوست داشتم. به خاطر اینکه اونو ما کاستومش کرده بودیم، کلی گوشتایی که دوست داریم و چیزایی که دوست داریم بهش اضافه کرده بودیم. اینم مطمئنا اگه خودمون چویس داشتیم که انتخاب بکنیم، احتمالاً همون طعم خیلی خوبی که اونجا گرفته بود و میگرفت دیگه. اینم خیلی حال داد، خیلی چسبید، طعمش خوب بود. فقط این به خاطر اینکه اون کلفتیش از پنیرش میاد برای من لذیذتر بود. خیلی پنیر زیاد داشت. آره، اینم پنیر زیاد داشت ولی خب اصل کلفتیش از نونش بود. ولی جفتش باحال بود. حالا شما هم امتحان کنین، نظرتون رو بگین. اینم بود از پایان
سفرمون به دیترویت شیکاگو میریم که سوار ماشین شیم و بریم برای ادامه سفر زمینیمون توی این نواحی از آمریکا. مقصد بعدیمون ایالت اوهایو، کلیولنده. میریم که شب برسیم و ببینیم هنوز جایی باز هست که شهر کلیولند هم ببینیم یا نه. فردا صبح هم میریم یکی از پارک ملی‌های باحال آمریکا، پارک ملی آبشارا. با ما همراه باشید در ولاگ بعدی. اگه تا اینجای ولاگ رو دوست داشتید با یه دونه لایک از کانالمون حمایت کنید و سابسکرایب کنید که ادامه برنامه رو هم از دست ندید. تا ولاگ بعد، بدرود.